سلام، امروز قراره با هم یه سفر هیجان انگیز به دل تاریخ معماری ایران داشته باشیم. میخوایم یه راز بزرگ رو کشف کنیم. اینکه ریشه های بعضی از معروفترین و نمادینترین بناهای ما از کجا میاد؟ خب بیاین با این سوال شروع کنیم. تا حالا به این فکر کردین که نقشه اصلی مساجد و کاخهای تاریخی ایران از کجا اومده؟ منظورم همون ساختار آشنای همیشگیه. این طرح، این بلوپرینت، اولین بار از ذهن کی تراوش کرده؟ ببینید، ما این حیاط‌های بزرگ و طاق‌های سر به فلک کشیده رو همه جا می‌بینیم. انگار جزئی از دی ان ای معماری ماست، درسته؟ ولی کی اولین بار این دی ان ای رو خلق کرد؟ چه کسانی این امضا رو پای معماری ایران گذاشتن؟ اینجاست که قصه ما تازه شروع میشه. خب، جواب این سوال توی تاریخ یکم گم شده. پیش یه گروهیه که خیلی وقتا میدونید زیر سایه امپراتوری‌های بزرگتر قبل و بعد از خودشون یه جورایی نادیده گرفته شدن. و اون گروه کسی نیست جز پارتیان. بله، همون اشکانیان خودمون. اونها در واقع اون حلقه گم شده و فوق‌العاده مهم بین هخامنشیان و ساسانیان هستن. نوآوری‌های اونها اونقدر کلیدی بود که برای صدها سال بعد به یه جور استاندارد طلایی توی معماری تبدیل شد. خیلی خوب. حالا که معماران گمناممون رو پیدا کردیم، بیاین دقیق تر بشیم ببینیم اینا دقیقاً چی کار کردن. 2 نوآوری، 2 اختراع انقلابی داشتن که به معنای واقعی کلمه چهره معماری ایران رو برای همیشه عوض کرد. طبق منابع 2 عنصر کاملاً جدید و انقلابی توی دوره پارتی وارد معماری ما شد. این 2 ستونهای اصلی چیزی هستن که ما بهش میگیم سبک پارتی. این 2 عنصر چی بودن؟ یکی ایوان و اون یکی گنبد در مقیاس بزرگ. خب بریم سراغ اولی. ایوان چیه؟ خیلی ساده است. یه فضای تاقدار که از 3 طرف بسته است و از یه طرف کاملاً بازه به بیرون. یه جور فضای انتقالی، یه فضای نیمه باز که هم حس دعوت کنندگی داره و هم داخل و خارج ساختمون رو خیلی قشنگ به هم وصل میکنه. اما نکته خیلی جالب در مورد ایوان اینه. میدونستید که ایوان در ابتدا اصلاً یه عنصر مذهبی نبوده؟ کاملاً برعکس، پارتی‌ها ازش توی کاخ‌ها و تالارهای بزرگ استفاده می‌کردن. ایوان براشون یه جور ورودی باشکوه بود، نمادی از قدرت و جلال، نه یه فضای نیایشی. و حالا میرسیم به نوآوری دومشون، گنبد. اونم نه هر گنبدی، گنبد در مقیاس بزرگ. ببینید، ساختن یه سقف بزرگ و یک پارچه بدون اینکه وسطش پر از ستون باشه یه چالش مهندسی خیلی بزرگ بوده اون زمان و گنبد جواب هوشمندانه و درخشان پارتیا به این مشکل بود. پس فقط خود ایده گنبد مهم نیستا، مهم اون تسلط فنی روی تکنیک گنبد زنی بود. این مهارت بود که به پارتیان این قدرت رو داد که فضاهای سرپوشیده و وسیع بسازن که قبل از اونها ساختنش تقریباً غیر ممکن به نظر می رسید. ولی نبوغ واقعی پارتی‌ها اینجا خودشو نشون میده. اونها فقط این 2 عنصر رو اختراع نکردن، بلکه شروع کردن به ترکیب کردنشون. و اینجاست که اون طرح اولیه، اون بلوپرینت اصلی معماری ایرانی متولد میشه. اونها اومدن طرح حیاط 4 ایوانی رو ابداع کردن. یعنی چی؟ یعنی یه حیاط مرکزی که توی 4 طرفش 4 ایوان بزرگ قرار گرفته. این طرح رو اول برای ساختمان‌های غیر مذهبی مثل کاخ‌ها استفاده کردن. اما این نقشه اونقدر زیبا و کارآمد از آب در اومد که خیلی زود شد امضای معماری ایرانی. و برای اینکه ببینید تأثیرشون چقدر سریع و عمیق بوده، به این نقل قول از منابع دقت کنید. میگه سازمان کالبدی فضایی شهر ساسانی در سبک پارتی مانند شهر پارتی بود. یعنی چی؟ یعنی حتی ساسانی‌ها که خودشون یه امپراتوری عظیم بودن، اومدن و شهراشون رو دقیقاً بر اساس الگوی پارتی ساختن. این یعنی سبک پارتی عملاً یک شبه تبدیل به استاندارد شد. خب، تا اینجا ریشه ها رو پیدا کردیم. حالا بیاین توی بخش آخر این رد پا رو دنبال کنیم و ببینیم این میراث پارسی چطوری در طول قرن‌ها دست به دست شد و تکامل پیدا کرد. اولین نفراتی که این میراث رو تحویل گرفتن و یه مرحله جلوتر بردنش ساسانیان بودن. اونها اومدن 2 اختراع بزرگ پارتی یعنی ایوان و گنبد رو با هم ترکیب کردن. نتیجهش چی شد؟ اون ساختار نمادین ایوان منتهی به گنبدخانه.
این ترکیب رو ما هم توی کاخ‌هاشون می‌بینیم و هم توی آتشکده هاشون. این خط زمانی کل داستان رو خیلی قشنگ خلاصه میکنه. ببینید پارتی‌ها نوآوری میکنن، یعنی ایوان و طرح 4 ایوانی رو میارن. بعد ساسانی‌ها اینا رو با هم ترکیب میکنن و تکاملش میدن و آخر سر توی دوره اسلامی سلجوکی‌ها میان و همین طرح 4 ایوانی رو به اوج شکوه خودش میرسونن و ازش به عنوان نقشه اصلی مساجد و مدارس استفاده میکنن. یه زنجیره تکامل فوق‌العاده است. این جدول هم دیگه تیر خلاصه. نگاه کنید چقدر جالب همه چیز رو کنار هم گذاشته. توی دوره پارتی ایوان برای کاخ استفاده میشه و طرح 4 ایوانی هم غیر مذهبیه. میرسیم به ساسانیان، ایوان با گنبد ترکیب میشه و توی آتشکده ها استفاده میشه و در نهایت تو دوره اسلامی ایوان میشه ورودی اصلی مساجد و طرح 4 ایوانی میشه نقشه استاندارد مساجد و مدارس. یعنی میبینید چطور اون دی ان ای اولیه پارتی در طول زمان فقط تغییر کاربری داده و تکامل پیدا کرده. حتی اون چارتاقی معروف ساسانی‌ها هم بدون اون تکنیک گنبدزنی پارتیا ممکن نبود. همه چیز به هم وصله. و اگه یه مثال عینی بخوایم، کاخ کوه خواجه بهترین نمونه است. منابع به ما میگن که طرح این کاخ پارتی مستقیما تبدیل شد به الگویی برای ساختن مدارس، مساجد و کاروانسراها توی دوره‌های اسلامی. این دیگه یه ارتباط مستقیم و واضحه یه طرح اولیه صدها سال بعد هنوز داره استفاده میشه. و خب همه اینها ما رو به یه سوال امروزی میرسونه. پارتی‌ها شاید خودشون هم نمیدونستن که دارن یه طرحی رو پایه‌گذاری میکنن که تا 1000 سال بعد از اونها هم زنده میمونه. حالا سوال اینه، به نظر شما کدوم سبک معماری امروز ما قرار میراث ما برای فردا باشه؟ چی از ما برای آیندگان باقی میمونه؟ بهش فکر کنید.